آنتوان دو سنت اگزوپری نویسنده و خلبان اهل فرانسه بود که پس از مرگ تبدیل به قهرمان ملی فرانسه گردید. او در سال 1900 به دنیا آمد و در سال 1944 چشم از جهان بست. او تا قبل از جنگ جهانی دوم خلبان تجاری موفقی بود که در خطوط پست هوایی میان اروپا، آفریقا و آمریکای جنوبی به فعالیت می پرداخت. اما با آغاز جنگ، هرچند از دیدگاه سن و وضعیت سلامتی در شرایط مطلوبی نبود، به نیروی هوایی فرانسه آزاد در شمال آفریقا پیوست. عمده شهرت او به واسطه کتاب شازده کوچولو و نوشته‌های زمین انسان‌ها و پرواز شبانه است. آثار او به 300 زبان و گویش ترجمه شده است. مرد بودن دقیقاً به معنای مسئولیت پذیر بودن است. تمدن بر اساس آنچه از مردم خواسته می شود ساخته می شود، نه بر اساس آنچه برای آنها فراهم شده است. الان وقت دست به کار شدن است. هیچ وقت برای انجام کاری دیر نیست. هر که بیش از هر چیز دیگر عاشق نزدیک شدن به عشق است، هرگز لذت رسیدن به آن را نخواهد فهمید. خوشبختی واقعی از لذت کارهای خوب انجام شده و شوق خلق چیزهای جدید ناشی می شود. هر انسان باید به خود نگاه کند تا معنای زندگی را بیاموزد. معنای زندگی چیزی نیست که کشف شود، چیزی است که قالب گیری شده است. وقتی از وجود خود به دیگران میبخشید، بیشتر از آنچه که میبخشید دریافت میکنید. باورهایی که رنج نمیآورند چه ارزشی دارند. در شور و شوق جذاب ماجراجویی و پیروزی و در عمل خلاقانه است که انسان بهترین شادی‌های خود را می‌یابد. فقط ناشناخته‌ها باعث ترس انسان‌ها می‌شوند، اما هنگامی که یک انسان با ناشناخته روبرو شد، اون وحشت تبدیل به یک امر شناخته شده می‌شود. من فقط یک آزادی می‌شناسم و آن آزادی ذهن است. شما برای همیشه مسئول آنچه رام کرده اید می‌شوید. زندگی فقط زمانی معنا پیدا می‌کند که انسان روز به روز آن را با چیزی غیر از زندگی مبادله کند. تنها با قلب است که می‌توان درست دید آنچه ضروری است برای چشم نامرئی است. تنها چیزی که مهم است تلاش کردن است. به من بگو چه کسی تو را تحسین می کند و دوستت دارد و من به تو خواهم گفت که کیستی. من حق ندارم با هر کاری که می کنم یا می گویم یک انسان را در چشم خودش تحقیر کنم. مهم این نیست که من در مورد او چه فکر می کنم. مهم چیزی است که او در مورد خودش فکر می کند. تضعیف عزت نفس یک انسان گناه است. به این دلیل که عشق واقعی پایان ناپذیر است. هرچه بیشتر ببخشید بیشتر دارید و اگر بروی تا از سرچشمه واقعی آب برداری، هرچه آب بیشتری برداری، جریان آن بیشتر می شود. اگر می خواهید یک کشتی بسازید، مردم را برای جمع آوری چوب جمع نکنید و به آنها تکلیف و کار ندهید، بلکه به آنها بیاموزید که حسرت بی پایان دریا را داشته باشند. یک طراح می‌داند که زمانی که چیزی برای اضافه کردن باقی نمانده باشد، به کمال نرسیده است، بلکه زمانی که چیزی برای حذف باقی نمانده باشد. تصور نگاه کردن به زندگی همیشه برای من نفرت انگیز بوده است. اگر شرکت کننده نباشم، من چه هستم؟ برای اینکه وجود داشته باشم، باید شرکت کنم.
چگونه ممکن است بحث به دست آوردن یا مالک بودن وجود داشته باشد، در حالی که تنها چیزی که برای یک انسان لازم است، تبدیل شدن است، تا در نهایت بماند و در کمال وجود بمیرد؟ فقط کسی میتواند بفهمد که مزرعه چیست، کشور چیست. کسی که بخشی از خود را فدای مزرعه یا کشورش کرده، برای نجات اون جنگیده، تلاش کرده تا اون را زیبا کند. تنها در این صورت است که عشق به مزرعه یا کشور قلب او را پر خواهد کرد. شب عزیز، وقتی که کلمات محو میشوند و چیزها زنده میشوند، وقتی که تحلیل مخرب روز انجام شد و همه چیزهای واقعا مهم دوباره کامل و درست میشوند، وقتی انسان خود تکه تکش را دوباره جمع می کند و با آرامش درخت رشد می کند. معنای چیزها در خود چیزها نیست، بلکه در نگرش ما نسبت به آنها نهفته است. عشق به این نیست که به یکدیگر خیره شویم، بلکه به این است که با هم در یک جهت به بیرون نگاه کنیم. کمال به دست می آید، نه زمانی که چیزی برای اضافه کردن وجود نداشته باشد، بلکه زمانی که چیزی برای حذف باقی نمانده باشد. صدقه هیچگاه کسی که از آن سود می برد را خوار و ذلیل نکرد و او را به زنجیر سپاسگزاری نبست، زیرا این هدیه برای او نبود، بلکه برای خدا بود. کدام نقل قول را بیشتر دوست داشتید؟ لطفاً نظر خود را در نظرات به اشتراک بگذارید. سابسکرایب کنید و فرصت کسب دانش بیشتر را از دست ندهید.